خب و دوستای گل سلام. قد یک بخشی دیگه ستارتاپ نیشن در خدمت شما حاضر هستم. یک است چپتری دوی کتاب است، لیکن منی ویدیوز مو است بخشی سیوم شسته. منی زی کست آتر طرف یک سی دیگه کلچر خو کست پیش منه، بلکه ورده عنوان یک اینویشن کست پیش منه دیگه. ما گفته میتونه که کلیمی ترست ریزن چیز خاطر ازی است که ازی حالا اینویشن کست منی بسیار معاشره ها کست شده خود آترم کست مطابق مثالی امریکا را میده که مطلب اولین فوج امریکا که بود که والنتیر فوج بود. در بیسز و کست موستلی سیویلیان منیزو انوالو بود و از هر پیشه و از هر مختلف بیکگراند منیزو شامل شدد. مزو خاطر کست او اولین فوجی امریکا که بود او کست بسیار یک مردمی فوج بود و همو کست معاشره شیب هم داد. مطلب یک نظامی حکومت بنیاد چی ولی زو اشته شد که منیزو کست مردم خود خور امپاور در خیالم کرد. امزو ریزن امزو خاطر کست یک کلچر منی امریکا دیولپ شد که امروز مود عنوان گن کلچر میگه. مردمایی که برو از امریکا است برای زنای تر در نظر شما که مردمایی که در امریکا است اینا کست بسیار وایلنت است و اینا تمامیش کست خوش داره، گن خوش داره و زیادی از کست در خانه میله. این گپ صحیح است که مرتب اکثر مردم مسلح در خانه خاصله میله، لیکن و یک ریزن داره و از خود یک تاریخ داره و یک سی کلچر جوشته چر که مردم خودون چی خلاف برطانیه هم که جنگت یا مطلب در نورت و ساوت امریکا هم که اونه جنگت ای فوج ریگولر فوج نبود، زیادتر کسته سیویلین مردم کسته منیش انوالو بود. همزو خاطر اینا مگه کسته حکومت این حکومت مردمی است و اگر اگو تیم فوج بخواه اگو طاقت دیگه بخواه حکومت در زور بگیره باز مردم کسته ریسپانسیبل است که حکومت مردمی رو واپس بیره و پروتکت کنه. همزو خاطر مردم کسته خودون خوره اصلا نگانه و خودون خود مسلم میله تاکه مطلب این کیس که اگو کس بخواه پاور در زور بگیره یا حکومت مردمی رو پس کنه باز مردم خودون چی کسته بالچنه و را پروتکت کنه. مطلب یک ما یک بیگراندش گفتم که این اینویشن که اسرائیلی نداره مگه که فوج از مو کسته او قضیات ریگولر فوج نداره کسته بنیاد چی دبلی ریزرو آرمی است. ریزرو آرمی مطلب دزی سنس که مردمایش کسته مطلب می جوانای کسته از های سکول بعد کسته باید اونا منی فوج 2 تا 3 سال کسته سرف کنه و ای مندیتری است یعنی لازمی است. انلیس که او یک سیکشنی مردمایش است که اونا هم مو مذهب مو اجازت نمیده که مو منی فوج خرج کنی بزنار مطابق قانون چی اونا کسته باید منی سیمینری یا که مو در زمان از منی مدرسه باید بوره اون چی کسته مذهبی تعلیم خور کسته باید کنه دمزی دوران که او مگه ملیتری سرویس مدازو دوران نمیتونه بور بیزنس کنه یا او چیز دیگه بخانه باید بوره منی مدرسه کسته مدر 2 سال بخانه چر که اگزمپشن که مکرو کسته بنیاد چی بلی مذهب است. خب ما خالی میخواستم کسته کمپیر کنم چرا که مطلب آتر کلیم منه که اینویشن مخصوصی معاشره مویه لیکن اینی است مو از پس اگر مو من تاریخ بوریم کست مو پیدا میتونی فوجی چنگیز خان کست اگزمپل شسته که چنگیز خان کست مردمای فوج که از منی مختلف قبایل مات فوج کست میده کت مختلف قبایل کست قدی بیشی کست میکس کت کوشش میکرد که چرکی گاه مردم که بود وفاداریشی قبیلهشی بود. باز زو خاطر او تیم که برایس خود خونو فوج که جور کرد مردمای مختلف قبیله را کسته تمنی یک یونیت کسته انداخته و تر کسته رنکینگ سیستم را کسته ختم کرد. معاشرهش تقریبا مور ایکوال شد. منیزو مردم کلیم نمیتونست که مو از طاقتور قبیله یا مو از یگو تاریخی قبیله یا مو یگو هایر اپ قبیله دیگه از مو که تاتر هستن. زو خاطر وقت کنار که تو مختلف چیزر که تو میکس منی تقریبا یک یونیت بزنا کسته تقریبا یک برابر میشه. یعنی فوج کسته تقریبا مو چیزام کرد. بزمی در صدر اسلام مطلب شروع که زمانه محمد که بود هم کسته اینمی سیستم شد که اولین مسلمان ها که بود اونا وقتی که یک جای کی شد بزنا کسته مو که تو از کدام قبیله یا مطلب تو سوشل استیتس تو چی قضیه یا مالی حیثیت تو چی قضیه است اونا که وقتی که نامنی فوج که جای کی مشد هیچ چیزا کسته از غول پس مشد. یعنی فوج کسته یک تایپی ازی بود که معاشره را از منیش یعنی گیپ کسته در بنیادی سوشل استیتس کسته یا اور که مو کلاس سیستم مگی امور کسته کم مره ختم کنم نه البته کسته کم و هر ملک انقلاب مشه و ای چیزا کسته منیش مشه. مثالی شروعات ایران هم کسته تقریبا شد که فوج شاه که دیزالو شد نو دجایش که
सिपाही पासदारान मात मर्दमा कस्ते ज़्यादातर आज लो रैंकिंग कस्ते मर्दमा फुल आम मर्दमा कस्ते दमनी ज़ुमात व हाई लेवल कस्ता अजबात रसीदन दमनीश कस्ता खूब बहर हाल मतलब सोसाइटी कस्ते एक ओवरऑल हर वक्त के मतलब एक मुल्क दमनी एक सिचुएशन मुशकी मतलब कस्ता ज़रूरत मुशकी از منی مردم خو کستا ریکروت کنه فول دماسیف پیمانه کستا بزی سیچویشن کستا منیش موشه خب بزی کستا درو مگه خو وقت کی مطلبی ریزرو فوج کی مودره منی زی ریزرو فوج کی مردما کی مایا اونا کستا چرک از مختلف بیک گراوند مایا بچای نوجوان رینا کستا های سکول باتی نادا منیش میره یا گوش بابیش وکیل یا گوش بابیش دکتر انجینیر ساینسدان بیزنسمن است و یا گوش فارمر است یا گوش کستا ریزر بیزنسمن است یا گوش کستا صفائی مفایی والا است یعنی مطلب लो रैंक हाई रैंक तमामी शेजर बैकग्राउंड से तमामी किस्ते दमने ये यूनिट ये रंग काला ये रंग खुराक सादा काला सादा व सख्त कंडीशंस के मुना तकरीबन रैंकिंग सिस्टम रिकेस्ट जोल ख़त्म आज बादम कि उना पार्टी रिजर्व चीज़ा मुश हर टिप ज़रूरत मुश ना कोई मुना दौरान में तने गोश मनी ज़िंदगी कलो पेश रफ्ता बाशा मनी प्रोफेशनल लाइफ है गोश कस्ता न मदा बाशा न में तना चीज़ा लेकिन वक्त के ना दोबारा जाए कि मुझे ब्रेक खिदमत के मोरा वापस और मो सिचुएशन मनीश हम जो खातिर मुगा मने रिजर्व आर्मी जी कस्ता गो टेम तो मिंग करने की 20 साल 23 साल बच्चा कस्ता चीज़ा मना नाम चीज़ अस्ता फिर मर्तिकोर कस्ता या फुल प्रोफेशनल आदमार कस्ता एक बच्चे की ताज़ा है स्कूल वदर्श दे 2 साल सर्व करो कस्ता एक आदमी की वकील मतलब कस्ता वो मुर्शी मिड ये चीज़ें खस्ता औरम कस्ता हुकुम में दकी तरकन या इकार तो गलत या ये चीज़ें तो बज़म जो खातिर एक इसा و یک سی دیگه که مطابق خصوصیت چشته که مگم مو از قصد ای فوج ورکسته منیزی آفیسر کسته مقدار بسیار کمشته دیگه اینا مطلب مثال میدم که ایر فورس اسرائیل کسته هم از فرانس کده کٹه هم از ایر فورس برطانیه کدم کٹه مطلب شما اندازه دین که مطلب برطانیه یک تما سوپر پاور بود چیزم کده فرانس کسته یک تما کالونی داشت موستلی کسته د میډل ایستم کسته د افریقا هم کسته میالم درن کسته درن کوشش منن دوباره چیزی خور کنه به هر حال یکو قومایی که مطلب چیزی شی گلوبال است مطلب مو امبیشن که درن برای چیزا کسته خودون خورا تخیل نه که منی دنیا و نه رهبری دنیا رو منه دامننت منه دنیا را مطلب یک ریزم ملک ایر فورس کسته ازو دودن کٹم ملکای یورپ کسته از اونا کده کلانتر باشه خو یک مطلب یک سایز ایر فورس ما از خاطر ازی گفتم که ایر فورس که لید منه یک 2 स्टार जनरल कस्ता मोर मतलब खाली मिखाए एक देनवानी मिसाल कस्ता बुगा कि इंजी अफसर कस्ता इना असखस्त चीज़ें शिरकम मुना कम मिकदारी अफसर्स मेला मसलन एक मिसाल में दम गस्तान बनी फौज अमेरिका रेशोई लो रैंक खदा अफसर रैंक कसना कस्ता एक टू 9 अस्ता लेकिन बने बख्शिश बाश एक टू 5 अस्ता लेकिन बने इसराइल कस्ता एक टू 9 अस्ता यानी मतलब ज़्यादातर قرار की मुना लो रैंकिंग ऑफिसर्स कस्ता फुल कटा रिस्पांसिबिलिटी आदरा वो मनीजु कस्ता का चंदना मिसालम कस्ता द मनीश मिदा मिसाल तौर पर गमनी जंग की लुबनान की कदा तमामीज मो जंग रा खबर अस्ते सीरोज़ा जंग की मनीज कस्ता मशहूर अस्ते की हिज़्बुल्लाह कद इसराइल से कदा मनीजु मगा मिसाल तौर पर एक बच्चा कैसा 20 साल बच्चा कैसा हेलीकॉप्टर में चलाना मतलब रिस्पांसिबिलिटीज यूथ के जख्मियार कैसा मने मैदान बुग रहा है लेकिन वो जख्मी के वो कैसा एक जाड़ी बुगी या बुश बुगी द अंग्रेजी कैसा जाड़ी द उर्दू मिसाल को एक दना लो एक चाय पे खार कलान कैसा कि वो फंता फुल थिक तीरा स्टाइल उनजे कैसा हेलीकॉप्टर ब्लेज उश्तने में तने स्कूट कैसा ब्रो दर कना बस बच्चे कैसा मो हेलीकॉप्टर दुम्श की रोटर की तरह हम ब्लेड कैसा قدو مزو کستا جاریار کٹ نه از بعد کستا تامش نه وور کستا بال मतलब मकसद कभी जैसे कि वो बच्चे के हेलीकॉप्टर के में चलाना पायलट कस्ता 23 साल है वही कि मतलब एक मिशन माय दमने मने मैदान कस्ता तो मतलब में खाय जख्मी बैर लेकिन कस्ता द शेक्सिस जाय शतोनी अस्ता आदे के बजियाल ट्रेन न कदे कि दजी सिचुएशन में कार कन वजू कस्ता खोच डिसीजन ने कि मतलब कदम जो रोटरी चीज़ा कस्ता रोटरी जो रेज ब्लेड इस्तेमाल कदा कस्ता जारी कट कदा बरे जगह जोर कदा हिर कस्ता बुबरा मकसद चीज़ अस्ता कि मुगचर की बच्चा रेज़ा उम्र कस्ता
منی فوج مای و کټه کټه ډیسیژن کسته ونیز ناکدنی ریسپانسیبিলিټی کلان کلان د گردوش میندخته مثال طور پر هلیکاپټر کسته وړاو کو یا مطلب جهاز وړاو کو یا مثلا نگو کماند کو مطلب یک نفر هر کسته بس مطلب منیز یک چند زوالا کسته مثال آمده یک مثال کسته یمده مگو بچه ریال مو ټرین نکته لیکن خود چی کسته تر ډیسیژن میگرم کرنگه امزی اور ډیسیژن کی مطلب امپرووایز من د انګریزی یک ورډ است امپرووایزیشن است کی مطلب وقتی که تو بو سیچویشن مای تو بریزو ترین نشته تو چیزا نشته لیکن مو ټیم د مغای تو کلیک نه مو ټیم تو سوچ نه مو ټیم تو فیصله نه مو ټیم تو یک رای حل بدرمنه اون د فیلد یا اون د چیزا که تو گو چیزا که مونی یا گفته انگلیزا ایز یو گو مطلب تو گو سولوشن بدرنی و اور رای حل بدرنی منیش چیزا مونی بغیر از که تو گو کستور کماند کنه چره فوج کسته سیویلیان لایف نیه منی فوج کسته تو باید ستریکت آردر است دیگه بس سپاهی چیزا کنه بزنم خاطر درو میگه کی فوج از خاطر ازی کسته منیش مختلف است کی منی ازی کسته مردم زیاد ستریکت اوردر والا سیستم نیه است منی ازی کسته مردم تقریبا هر کس کی هر کار خوب میتونه و اون کار کسته تعاول شده دام شونه زی رنکینگ کسته زیاد منیش کسته امپورتنت منیش نیست و یم در یک مثال دیگر میده که مثال میگه یک بچه است کسته و 23 سال است کماندی یک ریزه یونیتی فوج رو منیزو کسته یگو دنیز نا کسته گو فوجی از نا که زخمی شده دورو گو فلسطینی گرفته تا منی گو بیلدینگر ده پالیزو کسته اسکول بوده بلیسر از اسکول کسته جرنالیست بوده بازی بچه پیش یک بلدوزر بوده بعضی خواسته که خویال مو چیکار کنی اگر مو بور بیلدینگ قد بلدوزر خراب کنی جرنالیست است بله چیزا بعضی طرف کسته پالوشی اسکول است باز اگر مو نکنی اون کسته مو یک زخمی داره چیزا نه باز بچه کسته خود چی بریزی سیچویشن ترین نشده باز اونگا چیزا کسته سموک استعمال نه تاکي اسکول کسته خالیش نه و جرنالیست است بله چیزا بامپس شونه از وقت قد بلدوزر کسته خانر کسته چپانه و زخمی خور کسته بچاو منه نه به هر حال مطلب از ول استوری رس خاطر زیگه موگه که مطلب موگه کټه کټه ډیسیژن رکسته 20 ساله بچا 23 ساله بچا انتر جوان کسته بچا نه صرف کماند شرمونه بلکه فول سوفیسټیکیټډ یا فول ایکسپنسیو والا کسته اکوپمنٹ کی برای جنگ استعمال مشونار کسته بچایش کسته استعمال منم گئی کسته همزه خاطر بچا که وقتی که ازی اکسپریانس که اونا تیر میشه بزو مطلب مثال میدم مگه که بچایی که در دیگه ملک است اونا وقتی که های سکول ختم اونا کسته تر سوچ نه که مو بوری چیز جور شنه بزمزو خاطر چانسی خراب شدوی بچام زیاد است دمزی عمر چر که بچا نوجوان است توالی رای خورواز نکده و خبر نی است لایف کسته دیسپلین نی است بزمزو خاطر کسته یک بلوک بچا کسته میتونه از را برو بدرشنه لیکن مگه اینج بچا تا که از اسکول ختم شونه گامنی فوج مورا 2 سال فوجونار خوب سه دیسپلین نه اونا که زنج برو بدرشنه صرف اکسپریانس داره دیسپلین دارن و یک بلوک سخت دیسیژن زر کسته گرفتن که منی زو کسته فیصله مرگ و زندگی است نه صرف مرگ زندگی است خود چی بلکه مرگ زندگی یک بلوک آدمایی که او یا کماند بنه یا که متبونا قد زو یک جای کی است بازم زو خاطر کسته وقتی که ناز منی فوج به درمشه اینا کسته برای لایف هم میتونه سخت دیسیژن بگیرم تر که زندگی فیصله مرگ و زندگی رو نامونه فوج میکرد و مو تر کسته یک بلوک سیچویشن که اونا ترین نشده و مشکلات که روی دروش مای بازو کسته امپرووایز منه مطلب تر که مور گو سولوشن برایش پیدا نه مطلب کوالیتیز است همز خاطر کسته اونا مگاکی کسته کتالیستی اینویشن است به هر حال ما یه دیتیل کسته از خاطر ازی گفتم که چیزا مطلب یک چند اکسپکت از رو منار بگم که مطلب بگه که چرا منی ازی کسته فوج از مو کسته یک خاص ایتر کلچر جور کرده که منی ازو کسته باعثی اینویشن کسته منی ازو مشه بازو شروعات ازی البته قد یک استوری کدت از ما مو رم کسته استوری زورم کسته ما بیان کنم زیادی مردم کسته خبره ده 1967 کسته تبعتر گپشی میزنه که مگه 1967 سه ملک بله اسرائیل کسته اچانک حمله نمود از یک طرف سیریا از دیگر طرف اردن بس کسته مصر بس اگر شما خبر باشین مصر بسیار کلان ملک است مگه سه طرف که نه بله اسرائیل که حمله نه مطلب 6 روز جنگ و مردمات بس ختم میشه اسرائیل که ختم میشه چرا که سه ملک کی خاص طور پر مصر کی پاپولیشن چی بسیار کلان و کلان ملک است از لحاظ جغرافی هم از لحاظ آبادی هم که بسیار کلان است وقتی که سه ملک بلیک دن ریزه ملک حمله کنه نه دست تمامی میر توقع میکرد که ملک ختم میشه کسته سروایو نمیتونه لیکن منی 6 روز جنگ که مشه منی زو نه صرف
کس گولان هایتس در تمامی موشندن که کوهای گولان که مطلب تا بارری چیز است منی مصر چیز منی اسرائیل و منی سوریه است و از سوریه کس اینا قبضه نه متر کس یکی سه جردن که مطلب بخش فلسطین امروزی بوده لیکن بخش جردن بوده کسته او را سپیش میگره بزمو تر کسته سینای را کسته سینای پنینسولا را کسته از پیش مصر میگره یعنی منی 6 روز جنگ نه صرف کسته 3 ملک را آرمیش شکست نده بلکه زمینای از نارم کسته از پیش کسته قبضه نه بس این سینسی مطلب 6 روز جنگ است یک سینس میده اسرائیلی‌ها که مطلب علمو دیگه شکست نمیخوره اگر مو 3 ملک اچانک بلیز مو حمله کرده قدیق کلام چیزی مور بنش 3 روز شکست در بزه گو ملک دیگه مور شکست داید نمیتون بس مزو خاطر نه کم تسلی شد لیکن عربا کسته اینجا آرام نمیشنه اینا کسته منی خو پلانینگ نه بزنا اکتبر 1971 کسته یعنی تقریبا کسته حساب کنی که 4 سال بعد یا 4 سال بعد چی کسته اولنا جنگ کسته دوباره سوریه کسته قد چیزه بلیزنا کسته اچانک حمله قد روزی چیزه کسته ایجیپت یعنی مصر و سوریه کسته اردوش اچانک کسته من ایزی حمله نه او روز حمله نه که او کسته نه یوم کپور مگه یوم کپور مطلب نه پور اسرائیل کسته از خاطر مذهبی تهوار شی مطلب در که موید داری چټی بوده تمام چیزا کسته تمام کسته خانایخ بوده فولینا کسته بیغم شته اموم روز کسته نه اچانک حمله نه مصر کسته از طرف سوئیس کانال حمله نه بس فول قد کلو تنگ کسته دیگه این شکسته دمانی زی تقریبا منی دوران ازی عمله اینا شروعات شکسته تقریبا 1000 تنکر کسته نقصان میرسنه که منی زو کسته 400 چی توتالی دستروی میشه از منی زو 600 چی کسته دیسیبل میشه که پارت از کسته نامی تنا فیکس کنه واپس دمانی میدانی جنگ بیره مطلب مو کانسپت اینوینسیبیلیتی که نداشت که مطلب مو دیگه شکست مخوری بعد از 6 روز جنگ که تصور شده دو کسته از غول مبرم یک مقصدی از این جنگ که ذکر شد که منه 1971 والا جنگ رایی است که منی زی کسته مصر اینا یک چیزا کسته یک ویپن یا مطلب یک هتیاری روسی را استعمال کرده در نام سیگرز کسته و این کسته یک انتی تینک میزایل بوده که یک آدم کسته میتونست یک دن ریزت میزایل بوده شاید که شما فورت وایش توق که در نام سیگر مگه اور کسته علیده این قز ریزه چیز است اور کسته فیتم نبله زمین میله بس خود یه زور فوج کسته یعنی یک نفره کسته اور اپریت مگه بس خود از نفر کسته رنگی چیزاوری کسته در که تو گیم بازی نک دنا جوی استیک دگیرش بوده فوجی کسته بازو میتونسته فول روی زمین تر خاوشنه یا د پس پشت ګورې کړه کسته منی ریگی یا د پس پشت ګو جاړي کسته ځولا پوش د کی تورې دنګانی مطلب رینج ازي بازو زیره زی تار کسته کنټرول مشده بازو کسته چکارنه که وقتی مطلب توی میزایل فیت منی فایر منی زیره چیزا کسته طرف گو ټینچر کی فاصله زی تقریبا 3 کیلومتر است یا 3000 میتر است و زمزو خاطر نرمالی خود از آدم که فایر نور تقریبا تو نمیگنه چرا 3 کیلومتر کسته منش کافی فاصله است خاص طور پر اگر تو منی تینک است بزمزو خاطر وقتی که او را زورا فاصله هم کرد لیکن مریضو کسته و میزایل که رفته و گو رید لایت کسته داشته بازی آدمی که اپریتر بده فوجی باید کسته و تو زیره چیزی خچر کنترل کرده جوای استیک هم تو زیره ریموت شما گیم بازی کنترل پس همزی خاطری باید کسته و تینک را میدیده بزمزو خاطر و میزایل میتونسته گاید کنه باز وقتی که اینا مطلب بلی اسرائیل که عمله نه 1971 کسته چرا که از این تکنولوژی کسته اینا استعمال نکرده از این انتی تینک والا کسته باز اینا از این پیش زیاد تر اکسپیکت نم کرده بازمزو خاطر اینا کتم وقتی که بلیز مو عمله شده تینکایز مو کسته درو تبام شد مو کسته خبر هم شده که چطور از مو میل گیا چیزا موشه بس وقتی که اینا از فوجیخ پرسان نو آدم که تینک و نای که منی تینک سروایو کرده مطلب دمیج شده لیکن خودون چی سروایو کرده اونا کسته مگه دزمو که لگید مو خبرت نشته که میزنه چر که اگو زیری راکت لانچر والا میزنه و که بلی شولدر خو فایر نور خطو مینگرنی چیزی شرکسته مگه بازو خو رینج هم کسته کاما لیکن مگه اینش موید و اپریتر نه اپریتروش مگه دینا کسته میزایل چوش مگه لیکن پالویز نه که گو تینگ دیگه بوده باز نام کسته وقتی که تینک زی تباهم شده از مو گو رید لایت کسته وش کرد بعد اینا کسته چر که بریزی سیچویشن ترین نشده
بزمی کماندرایش کستن فوجایش که من فیلد بودن اینا کستم مگه خو بعد از ابزرویشن خو اینا مطلب مفهمه که خو مطلب میزایل کست یک کمزوری داره کمزوری است که اول خو سلو است دویمی است که اپراتور از و فوجی که فایر منه او کست باید دور از زیر جوایستیک خو کنترل کنم زو خاطر باید دو کست تینک باید بینگر نه اگر او ننگر نه بزو کست خو زدن میتونه چرکی مطلب یا جدید والا کست خو زیر هیت وات سنس منه طب انجن که داغ از من انجن که گرمی ما خود میزایل چیز نظرت زنی که اپراتور کنترل نه که تو فایر کردی سپشت انجن چې ما که ورچ خشور بخره ما خود خو میرسه نگر تو دمانی رنج بودی میزنه شرکسته لیکن او زمان که مون دوری 1970 اگر گپ شمیزنی او زیر وایر والا کنترل مشتور باید که زیر جوایستیک میکرد از این خوی نیکست کمزوری زی است که اگر مو اپراتور که یا بلایند کنی یا بلیزو فایر کنی که مطابق که مجبور نیست چیزا کن پس همون خاطر وقتی که اینا چیکارنم نیکست استراتژی شیم شه که مطابق وقتی که تو سیگر یگو والا می میزایل که روی دروش شدین باید تنکا که پورش رندملی موو کنه تاکه خلبات شونه وازی تر که تنکا که معلوم نشنه در چی می از اپراتور یک و دوم دمزی دوران که تنک که مسلسل طرف دمزو اپراتور که فایر کرده بوره تاکه رو مجبور کنه که او که ننگر نه خلاصه که مگه این تکنیک که موقع دی بازی کامیاب شد و این تکنیک از نار که نیتو هم که از بعد من ترینینگ هم که استعمال کرده خب در نظر از ما که ویدیو کستا لینک میشه ما کستا منچ کستا که من کارم چر که این کستا زیادتر درباره فوج خوب بود زیادتر درباره چیزیش بود مطلب سی کلچر شی باز ایران ما گفتم که مطلب اتر منی زی کلیم کده چر که زیالا اینویشن دیگام شده دیگه جایام کستا شده لیکن امپورتنت در نظر از ما مطلب اگر چی وقت در نظر شما شاید ساده باید لیکن بسیار یک امپورتنت است واقعی وقتی که یک سوسایتی برای ری ارگنایزیشن خو مور چای که او یک اداره کست اور کنه رنگ فوج وری یا مثلا نگو انقلاب میشه یا مثلا نگو تحقیق دیگه خو ری ارتم یک سوسایتی کسته یک معاشره کسته یک مردم وقتی که خود ری ارگنایز منه واقعی کسته نو اینویشنز کسته او میرن اونا کسته بالکل حساب کنو که در فارسی که مومگی نو خون منی رگای چیزا کسته میندخته همیشه ریسترکچرینگ کسته بسیار طاقتور هست ما در نظر از ما که صرف نه برای قوم نه که برای یک ارگنایزیشن هم میتونه شونه برای یک فامیلی هم میتونه شونه برای یک شخص هم میتونه شونه هر وقت که آدم خود ری ارگنایز کنی ری استراکچر کنی اینوی تر که نه صرف نو انرژی ما که نو ایدیاز ما نو چیزا ما وای که در نظر از ما لازمی است ما یگو ساینتیست رکسته گوش میکردم میگو چیزا کسته اون گفت ما هر 10 سال بعد کسته فیلد خور چینج کنم از خاطر از که پروداکتیویتی مزیاد نه یعنی این تکنیک نه صرف برای اقوام است برای افرادم کسته منیزی کسته چیزام شد خب ما دمانی چپتر 1 از کسته یک جوک گفتد که او درباره کلچر شو بود که استعمال پیشنه ویدیو زیاد رفت در نظر از ما که اینترستینگ است که ما منیمزی ویدیو که اور بگم خو جوک که وی تر مگه که مگه در یک کنجگی روड که 4 نفر ایستاده بود یکش امریکایی بود یکش که رشین بود یکش که چاینیز بود و یک دنیش که اسرائیلی بود یگو دنه جرنالیست کسته مورد پیش ازی از 4 نفر از نپرسان نمگه اکسکیوز می یا در ازرگی مگه بخشش باشه میخوایم شما با سوال پرسان کنم در نظر شما کسته شما اپینین شما یا مطلب نظر شما یا فکر شما درباره کمبودی گوشت کسته چیز است باز امریکایی جوابش است مگه کمبود چیز است یعنی او کسته از خاطر ازی مطلب جوک دیگه لیکن او یک اکسپکتی سوسایتی کسته در اون شونده که امریکایی از بس که فراوانی است من ملک از خاطر اونا کسته قد کمبود روی درید نشته وقت که تو پرسان کنی که excuse me what's your opinion about the shortage of meat بزنگ what's shortage بز منگه وقتی که روسی جواب میده مگه what's meat دیگه واس خاطر از یک جوک دیگه شما شنیده باشین که در دور کمونیسم کسته قحطی که ما یک دفعه کسته بسیار کلان کسته گوشت شورتیج میشه میگه این مردم از بس که کلو شورتیج منیش بوده از بس که زیاد قحطی بوده منیز کسته گوشت کم منی چیزش داده نه که اونا گوشت نخوره معلوم دار است
روس که است یک کلان زرعی ملک است، یک کلان سی چیزی گرین چیزا رو که است پرودوس نگوشت میخوره، لیکن یه مطلب یک جوک است این جنرال سیچویشن ملک شد. مگه جواب زندم مگه واتس میت باز چاینیز مگه واتس اوپینین دیگه واس خاطر زی تخمرانه که کمونیست پارتی چاینا که است و مردمان که است نم آزادی اوپینین نمیده، آزادی اظهار رای که است مردمان نداره. همزو خاطر حکومت کلو سختی نه، همزو خاطر چاینیز که است دغن رای ماید نیه دغور اوپینین و دغاری از چیزای نیه. همزو خاطر وقتی که مگه واتس اوپینین جواب زیسته مگه وقتی که واری اسرائیل ماد مگه واتس اکسکیوز می مطلب مگه اینچ کست بخشش چی باشه، یعنی مطلب یک ایسی کلچر نشون که مدامنی پیشنه ویدیو کست ذکر شرکتی که مگه منی زو کست اینا کوشن منه هر چیز کست کوشن منی زو کست مگه البته مردوای کس بروتو اونو نه نظر نه رود مای لیکن برای خودورند نه ورد اینوان یک خوب ویلو کست تو منه که منی زو کست رنکینگ زیاد میتر نمونه. هر کس که لو رنک یا های رنک هر کس است که دزینچ گو ایدیا ماد دزینچ خیال کد که می گپ صحیح است و می گپ کس درو یا گو گپ غلط میشه اپینین خود ظاهر من دیگه همزو خاطر کس در نظر دیگه مردوان گرور مای لیکن در نظر مو یک کوالیتی است و سورس اینویشن از مست از ما گفتم که می جو کردم که سما قچم بگم امیدم که از منی زی کس شما تایم شما مطلب ویست نشته باشه، از منی زی کس یگو چیز یاد گرفته باشین. تشکر.